دیگه نه یاوجی الکی شیلا خرام ممنون. دست در نکنه خانم. ممنون. خودت هم بخور. خودت هم بخور. آفرین دختر. دست بهتر مامان؟ فرق نیست. آقا گوشی نده. کلون گوشی؟ گوشی منه تو. فرق نداره یا مویا تو فرق نداره. خوش مزن. مزه نمون؟ ماما بچته چه؟ قول له وصلت تشيلتني القطع اللي انا من جاكي اقولي چه شو بمن صابونه بسم سرم چه سرم گونش بگیرتون نگم قیدی هم را کار بجوره دمی کمپ هم نره دیگه شرطلش هم یه بی که ایدی آزمایش بله آزمایش ده کنیم من بدنی سالمی هم از او لیلا آمده ماما دیم ما بخاطر دیم کار بکردم دیم قند داره ماما این بر بشینی؟ ماما بر بشینه؟ نه باید چه کنیم؟ باید کنم من دو سجاده کار پیدا میکنم مثلا یه رن یه چی پیدا کنم وحش مزارم شانم بوده نه تو نیم ما مثلا جایی به ناشده ما خود یه کاری کنیم آسیم؟ نه بکن لینا رو بلیت خود با همه بخوام یه نه یه چی جفتشو کنیم سخت هم هستی که ولی به چاره اینا مجبور هم چشم به غیر از به هیچ که اعتماد ندارم اگه تن قبول نکنیم مجبورم بهمش و محمد هم نونه مثلا خوش جا و مکانش کولونه چطور دورمو زفت کن اصلا دورم کول نکنیم خیلی هم میخواد درسون چه مجروع کیه؟ کیه؟ مامان دیرونه ها؟ مامان دیرونه چی به درزه اون موقع؟ ها خدا بیامرزش تو ها خدا بیامرزش چیزی مامان؟ من پانسمان دست عوض کنم ما برو و بیا لینا خدا قربونتم نوره جون جونیتم کوبیده‌اش کنم. و کوبیده درست کنیم؟ اینو بعد خواستم
چی؟ میگم کوبیده چاقونه رو. کوبیده؟ کوبیده؟ آره. مامان کوبیده چیه؟ این روزای شقشه بخور سوراخ میکنی این سوراخ هوا اذیتم نکن مامان. گردم زد. از دوش تا خبر بگیم آن زنگ همش نزده. شارع سکار. سمایا مثل برنره. از بس که درو هم گو او بخشینش واقعا اونا بچکنم. جانم نه مامان وایسا میده چون کار دارم با هم. نه من خودم کار باز دارم. چی؟ نه مامان قرقر نکن بابا وقتی میگن نه یعنی نه. تو باید حرف مامانتو گوش بدی مامان. وقتی یه چیز رو میگم آره یعنی آره ولی وقتی یه چیز رو میگم نه یعنی اصلا نه. فهمیدی؟ فهمیدی دخترم؟ مامان مراقب باش. نیفتی اصلا. سلام. سلام. خوبی؟ خسته نبین. سلامه. شلوغ بی؟ نه اشلو. سرچم ببین؟ با دلیل چی که دوباره؟ به نخاطر گوشون بی؟ به ناداشت. اشلو بی عزیزم تو نیندی؟ مامان نمیشه تو رو باید اینجا ها نباید اینجا بی نفسه اومدو من مامان. چشمی؟ به حیات دختره. دستش برمید زحمت به داخل؟ نه اونجا در بیرون هست. خیلی زحمت Abi duruyor. Abi duruyor. Miau. Abi duruyor. اینی داشتم مامان. بیا تو مامان جونم. سلام علیکم.
مخاطبان سرکار دنو بیان حداقل تشکرات کنم تا هم خیلی نبین اونم کلی بیارزم دیگه میلادی نمی با ما چقدر چی کنی؟ زنده باش چی کنی؟ نفسه چی کنم؟ ای شو تازه دیمش به حیات رو کنم نوبه دیگه به حیات شوست؟ اصلا این باید کردم خود با درده کنم داغون آمده چی کنی؟ نونه بادر دکتر یا نه بدخوصی نه نه باید بدخوری بارم مثلا ایران رو درد کنم مثلا نه ایران که با قشنگ ایران شما درد کنم نه. روز گردن گروه نونه دکتر اونم بچه باید یکم کارم زیاده صابون هم همه اینکه ماما پر چند بگیره واسم دویده نم زرکنه رو همه بس دستشه اینکه خب چه صابونه که مثلا دادون هم چه کار داره؟ بیسمه دو بار بنا بدیم نمیشه سرم چرش که دیشنه برده خدا بیسته دیده نه بله دیگه خواستم اینا کشی توکیل هم نرم بیا کی؟ پرونده رو با خود پیش برد چون یه سری که رایده هم به وجاهت خوبی رسیم میشده همه چی درستی و الان تقریبا 5-6 ماهی 5-6 ماه چی شد؟ هیچی نگوهم زنگ هم نزدم نرم نتیجه با پیلم هم کار نمیسترم بعد وقتی فرصت 6 ماهه هستم که همونی که پیلم داره موعودشون رسد من هم چه بکنم سال بعد از که آوردی از اون روزی رو درست رفتیم برای سر کارم زیر آوردی میشه خوب بچی؟ اونم گرفتار رو اونم برتر میو باتی بیام کار بکن یه امتحانی که ما چه چک بده؟ یه ماده یه ماده چقدر؟ بتونم تقریبا یه 700 نیست اصلا این یه ماده 700 دیگه چی بده؟ نکن فقط کل این عمری که پلیس همون جلو من خویبان درامه رو به جایت خوی رسیم ولی این جای خونه نونم کنه ما وزیر این خاموش این جای خونه نونم نواد خوی در داخل خونه خود باردارم بار سنگینم زنی کارم بکنم که اصلا آسیبی وقتی کنم سیام پشیمه بعدش جوری کن روی سکار دیگه تو هم رو سکار لیکیدی تو بیچاره کردیم بس که دیگه دیگه الان تن اصلا یه هفته میگرده رو داره مدرعا یه بسر اسپوشی با هم زنش بسر زندگی نه جا او سری چی تعلق نکن پس چرا نو میرسی من خیلی نمیدونم درده مثلا خواستم بیام برسون دیر رو گرد من نارد بیام بله دیدم خواست بوی ما بکشنو بوی دارم بله دیدم خواست بوی بله ولی ده آخر سر نفسا میری ادا بله نفسا میری و ما خواهم ولی ده همه رای بیان استاشون دید ایدی هم هیچی و کم آزادش کردم اومه باز کردم باید دومار پاردش؟ در چشم که کام انده میرندی و انده گو بچم یعنی اگر این بچنه بیسی ایدی کرم بیونی او دوشم اعلامه که حامله هم بخواهیم رو دیگر دیگر با مردم روز من نیمه چی کرده و دستی کاره بکرد و پیلن علا دوشمه اشته گو بانون اون باورش نمیانه گو می کارل سی دیم که اون دیم انسیلی میزنه دی 8 ساله هم انسیلی میزنه پیل انسیلی هم سنگیلون میه سیلی کاره کن؟ باوس با من یوگو ما هزار مشکل دارم یوگو سپر دیزی بخت تو دوباره این نقشه که شیلسی دخوان کلر و سر نه اتفاقا همون مونه داغ کرده بی سیچه و من نگویی که صابونه خاکرت سر تمام پیچه جور گیم گفت پیل خستا جور کنی گفت تلایل زینم کن دست در نکنه خودی گی تلایل زینم نیگی تلایل دیلا سو اتفاقا با تل زینم هم برم بگم یه موضوعی داشتم خوش بگم اون موضوع رو حل کردم زینم که؟
زینب براموش. ایدی همون روز عقلش معمول اول جواب نکرد. ده تازه نداره گمونم دوشی اون کار نداره خاصی‌ها خدا آسیب‌زا. مامان کار نداری؟ خوشونه. برم کار نداری؟ رفته نه بس باشه عزیزم خوشونه. برنامه چی درست باشه توکل بر خدا انشالله تو باید بچه هم میتونی پیدم یه سر کار هستیم حالا تا وقت کارم یه کاری سیدی کنیم تا بدونم چی بود خدا باید کار کنی خودت بار بکش. نه جایی؟ چرا نمی‌سازی؟ بله رنگ نمی‌کنی. بس چیکار کنی؟ باید مثلا ما کار کنیم. ایدیه چیه؟ درواز کن خیلی درست نکنم. بگو پاک نیست برو بگو پاک نیست فهمی. فاطمه کنه فاطمه ایره نیست؟ هنوز نمیره فاطمه. اونه تو نبیاد. نه نیستش برو خب هر چیز زایزن من گوشیش نیدارم نمیره. نه چیز باش بود، نه چه بیان. ای با اصلا دورت خواهر نمیشه نه وقتی که باطنه تو خبرش دارم. ادام ششیره هر رو نیست. اونو که جا مشکل داره. یعنی جواب ندارمشتم. لنا میدونه؟ لنا نمیدونه. قدری رویش نمیدونه. مطمئنی؟ لنا دندر میمورد میشه آخر. چی آمده شد؟ نه کنده تا سلکی مشکل نه. اما هرچی دندر درزه صابونه ما رو بیم چمش سران و این دنیم تر باز فاتی کی رای درزه؟ تو کی رای درزه؟ امروز رم بعد روز سال خبر داری مزینت کنه؟ ما بسر کار خوش که برای کار بیتو سکه هم خود دوش و پلیسر رو داخلش اصلا پلان تامی الان به دوی دور بیاد والا فاطمه دو روزته. الان صابونه کش سرا. دیگه قدر دروغ نیم امید دو روز الان تازه ران تی دکتر تا پلیسر رو چشم دراد صابونه کش سرا ببر سرا یعنی به سرا میلا دو روز میرن. آه اشکو بیا دار خواستم بگم چرا ایره نیست که لحظه صافه خبر ناره مرتب نکنی. خوبی؟ خبر؟ ممنون حدثت انگاه یه بدیم پوزه راحتی؟ حالا آقای اتومبیل خوش با خوشحال بود نه نه گرد کشه پلیسر آمد روز تیره صبح کرده این دار بچه دار تابستان از حواسم نبید نه اصلا وصلت هم تیات کرو بگی کرو بیا میچست من تفسیر منه تقصیر منه یه مردی که نتاره یه خونه نزد کنه و چی درد خوره ما اینقدر مشکلات رو مثلا مجفن کنیم چی کشید الان تو خود کرو زده یه خیلی خود کرو زده ای کنی الان خود کرو زده ای کنی رامونه بوینم یا بابی زنده یک برای اونه گوینو. این برای ما برای اونه گوینو. این برگان تو او برگان یا بابی زنده. لیلا او برگان سر تمام برام ایده سر کار پیلیستونو میانم رنگی اونه رنگ ناراحت و آزمایش روی پیاوان بار آزمایش در این احتیاط میشه شما من سر کاری کنم میگم پیاوان بیا چیه؟ صاحب کار
نه کشی دوباره کی ترس اصلا هیچی نبخور من مگه چون اما موقع گوی مزرزان فیروز بچه گوی آزمایش شد صابی رو میگیرم نه هیچ سر کار مونه دوش کوری بیشتر که کریو کاری چی خواستم سر دستگاه رو باز کنم یکی 20 رو دیم ما خوبه؟ نمیری بردن و کار رو دیم من دوباره با صابونه جرکی؟ نداشت چرا؟ پست شام پس جمعی ما وقت بود 900 داره ما خود دستی نیمش ما هم نوشت به هم ری قانون اصلا میترد بکن تدا تا زمانی که یه هونه بزوری یه سر کنم بزوری یا خواست ادوسی کنم ما چیزی خواسته بشه یعنی ما خواستم آوار رو همینه داره من یه گفت زور بید ما هم نیستم تا به یکی زور نیست قانونی با قانونه؟ قانون اینه که پیر نبا بمی زندان بود ای قانون واقعا قانونه نه در بود موبایل درسا پرامونه چایی سونه Koyuyorlar. Selametli çıkıyor. Bir dakika. Pasti? Namanya berapa? Salam, malas pura salam. Gördün mü? Ya. Orada oradan bir kim hamile? فبرکه ماکان بیا اصلا هر چی زدم نیمد نرفتم تو فکر درسم هم بیاد پشت دست کن چه میخواه میخواه پاسونش کنم چند رو؟ تیری یا مویگو شون دو درگو به تایر کن یه دونه باند داره ماما؟ دنی؟ طور بیم هم یه دونه بس هم یه دونه اما اولین باری که کارت رو بیرونش نیست جاسمش بابا نیستی رو بعضی بقید آدم اشتباهیه باش از جای درست که کنه کم سر تا دوستا بودی دست رو چند وقت هیچ شویل عطری هم آتی بسه خواه خواه نگام نی ندیدن نداشت بچه بتونیم؟ نمیخوش به باد یا خورده به همون چویل دوشتی کله دست تو کن چند وقت جانم یا خورده به همون چویل دوشتی نی تموم تازه چویل درست کنی؟ ها اینقدر سیاهه نه بابا خدا چند برتی؟ او ریزیت خیلی بس وزیبه حواست جمع اتفاق آی باش حواست درد باشه قشنگ بود
مامان گفت حالا بیا دقیقه بکش دردت بیا نیترم بیا ما برقل روشن کنم با یه دستیه ولی دست ندارم. میتونه یه دستی هم میتونه ایدی بیا سر سفره خیلی خوشحالی دیگه. ما شانس داشتم دوباره سر هیئت کاراتی و مشکل برمیخوره یعنی همه مشکلات با هم دیگه استفاده میریزه قاشق ببین با شما هم سربارشان بودیم نه فاطمه میگو میمونه از نگو گفت یا صابون میکنیم و سهرا ماما چند روزی بسیم گفت ماما نوشتی گفت ببینی بابا بخره حرف بزنی حرف چیزی کنی اشکالی نداره داره کار میکنه زشته ببین اینا رو من یه چیز ببن وقتی بگو یه ماست نی؟ نه سوسه پس یه ماست شکر بود یه خواستیم زمین درست کنیم بسی جنا دام بده نام اخواه یعنی اونجا صحبت کردی مامان با کی داشتی صحبت میکردی یا مالی مامان گناه دارم باش فاطمه چه سرتشون رو میزنید چه ملت کوتاه میکنی بایگون کنه همین چشمون که تو بی اصلا کنه و اصلا اینقدر دردمی که فقط رفتم سراغ چشم پزشکی آدم امروز دلم کوتاه شد خواستم تو با صاحب کاره بیم و اگه بوستی میره کار کنی خوب یه تارقاده خواندن بیام میره ساختمونش اجاره ایدم ساختمونش ایده مثلا میتونه سیش کار کنه مطمئن ساختمون کار کنه ولی یه چند ما باید تمام گفت که نه با دقیق ولی با سخت تا راه اندازیش کنیم اینا راه اندازیش کنه 100 نفر هم پیای بو کبرتش مخشر بزنه برو کار ولش کن اصلا بچه نه لیلانه اختر رام کارش انجام میدم طلاق شده منی خوش در راضی بید طلاق شده میمونه اصلا بشرش خلاص یکو قلب بچهش تشکیل نموبی بخاطر قرصلی که دویش سری زنه دروغی گفت باوری کنی حرف نیاره حرف راست اصلا میزنه هر چی بود دروغ خواه خوشت تبرئه کنی یعنی بگم هیچ کاری نکن رنسانگرافی چی؟ خب جنسل بچم مشخص چی؟ چی بی؟ بچه خود چی؟ دوست داری کار بیاد نه فرق نکن سالم بود خود بیشتر شدی سالم بود خب بابا کاری واقعا؟ زدی؟ خوشحالی؟ نه دوه نه با چه بی؟ دنیا بی آسیب فرمی با چه بی؟ نه شوخی باید کنم
ولی امروزی از صبح برم سانگرافیسی جنسیت. سلام